اگه بپرسی از گداها همشون میگن ایگون طلای نجف نشونیه ایگون طلای نجف کربله پیش تبون دین علی جوابمه ملکه انی علا علی علی انی علا کربله من جدا بشم از علی ابدا من جدا بشم از علی ابدا خون من ازش جان من به فدا خون من ازش جان من بزن حیدر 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 برو یا تنم آب دهن حیدر آب حیات نم آب دهن حیدر یتیم نواز دست خیبر شکنه حیدر روز ظهور به همه ثابت میشه که خونش توی رگای حجت ابن الحسن توی رگای علی علی وحی الله فتا اومد خدا به تحسین علی با وحی الله فتا اومد خدا به تحسین علی تا آخرین نفس میگم انی علا دین علی انی علا دین علی من جدا بشم از علی ابدا من جدا بشم از علی ابدا خون من ازش جان من به فدا خون من از